چند میلیون مدیون الان تو حبس هست به خاطری که قرض کرده برای ازدواج نتونسته بده، قرض کرده برای خونه نتونسته بده، قرض کرده برای ناخوشی نتونسته بده، حالا هم حبسش کردن، زن و بچه‌ش هم بدبخت و بیچاره شدن، اگه به فساد نیفتن خدا رحمش کنه. وقت این خرجای سنگینی که کشورها تو دنیا، اونی که بزرگتر بیشتر، خرج این مدیونا میکنن، چقدر حبس هست، چقدر خرج داره، چقدر پلیس میخواد، حراس میخواد، چی میخواد، دادگاه میخواد، چه میخواد، همین پولا رو به قرضای اینا بدن، همینا نجات میان، یعنی برن به طلبکارا بدن. این دین که یکی از چیزای رایج تو کشور اسلام بوده، الان تو صد تا چند نفر حاضر میبینید تو جامعه هستید، خود شما هم داشته باشید، میترسید قرض بدید، کشور پول داره، صدها میلیارد و هزارها میلیارد پول بودجشه، حتی کشورهای پول دار مرد پول نگذاشته که برسش بده. پیغمبر خدا فرمودن فعلیه و علی، اگه قرض کرده برای ازدواج، قرض کرده برای ازدواج پسرش، برای نوش، امورده نداشته بده، نداره تم حالا بده، رئیس حکومت اسلام، پیغمبر اسلام به عنوان رئیس حکومت اسلامی مسئولن و میدادن. و پیغمبر چجور از دنیا رفته؟ یک دونه درهم پول نگذاشته بودن، ارث نگذاشتن پیغمبر خود، یه ذره هم که داشتن اینو به کسی رهن داده بودن، چند کیلو جو گرفته بودن برای زن و بچه‌شون که نون طعم کنن. رئیس حکومت وقتی که دوز نشد، وقتی که اینجوری شد، وقتی که از دنیا میره مدیون میمیره، این تو کشورش مدیون نیست، مدیون خودش تنها. وقت شماها خوندید دیدید این چهار روز قبل این صدام ملعون در اکرف چند تا قصر گذشت، معلومه ملت عراق خرد میشه، این طولیه که باید خرج ملت بشه اینجور میشه. وقت چرا صدام اصلا میاد این رو به حکم؟ چرا یک کشور اسلامی مثل صدام میتونه بیاد ریاست کنه، اعراض و اموال و دماء و نفوس رو تحکم برش بکنه؟ اینجوری کنه. این حکومت عراق اسمش حکومت اسلامه، اسمش اسلام بود، جزء حکومت های اسلامی می‌نویسن، ملتش مسلمونه، اما این حکومت صدام از حکومت کفر بدتره، چون کفر اقلا یه خورده میده به قرضه، یه قدری میده، یه کاری میکنه. اون وقتی هم که پول خیلی کمتر بود، حالا ها پول خیلی بیشتره، پولا خرجای چیزای تخریب و فساد میشه تو دنیا غالبا. این نفتا نبود، این تولید طلا اینقدر نبود، این پنبه نسوز نبود، این نمیدونم معادن، هزارها معادنی که تو دنیا هست، یه جا بیشتر یه جا کمتر نبود. حالا که متاسفانه آدم میشنوه این ور دنیا، اون ور دنیا، این کشور اسلامی، اون کشور اسلامی، مریضه میبرنش مستشفا، تو مستشفا میمیره، نداره، نداشته بخوره، اگه دوش مریض نمیشد، اگه دوش نمیمرد، حکومت جنازش نمیده، میگه بس پول بیار جنازش رو بده، جنازه باید دفن نشه، جنازش باید بمونه، خب کی پول بده؟ از این از اون گدایی کنن، جمع کنن، یه خورده از این یه خورده از اون، برای اینو در بیارن دفنش کنن. کار دفنش کردن، قرضش کی میده؟ قرض کرده بوده، عائلش کی اداره میکنه؟ پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله اعلان کردن، عملم کردن، امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام هم فرمودن و عمل کردن این را. هر کی مقروضه و نمیتوانه قرضشو بده، فرمودن به گردن من. حکومت اسلامی اگه اسلامیه، اگه اسمش اسلامی که خواهی چی؟ اگه اسلامش اسلام پیغمبره، حکومت موظفه بده این پول. پیغمبر اسلام فرمودن علی یعنی به گردن من، یعنی من موظفم، وظیفه منه. نمیگه به گردن من؟ من و شما اگه چیزی بگیم به گردن من، برای آبرومون احترام قائل میشیم، عمل میکنیم. پیغمبر اسلام عمل نمیکنه؟ ای بینی تو کشورهای اسلامی یکی بیمیره، زن و بچهش بیچاره میشن، این اسلام گریه نداره؟ گریه عملی، گریهش کاره.